میدونی وقتی سنمون میره بالا و پیر میشیم چه بلایی سر دندونمون میاد؟ طبیعتا وقتی که سن ما بیشتر میشه یه سری تغییرات توی دندونامون هم ایجاد میشه. توی این ویدیو راجع به این تغییرات صحبت میکنم. سلام و درود، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. یه تغییری که اگه نگیم همه باید بگیم خیلی باهاش درگیرن، تغییر رنگ دندوناست. همونجوری که میدونید دندونا از عاج و مینا تشکیل میشه که عاج نسبت به مینا زردتر و کدرتر و تیره‌تر هستش. با افزایش سن به مرور این مینا دچار سایش میشه و اون عاج خودش رو بیشتر نشون میده. طبیعتا به خاطر ظاهر کدرتری که عاج داره، نمای کلی دندونا هم زردتر به نظر میاد. حالا این روندی که گفتم یه روند فیزیولوژیک و نرماله و توی همه معمولا به طور طبیعی اتفاق میفته. اما یه سری چیزا میتونه این تغییر رنگ رو تشدید بکنه، مثل مصرف قهوه و چای و شراب قرمز و سیگار. راجع به تاثیرات سیگار کشیدن روی سلامت دندون توی این ویدیو بیشتر توضیح دادم که میتونید ببینید. تغییر دومی که توی کلینیک زیاد میبینم سایش دندوناست. بالاخره بعد از سالها دندونا به شما توی پاره کردن و برش دادن و جویدن غذا کمک کردن و خب ساییده میشن. این سایش میتونه علاوه بر ظاهر نازیبایی که برای فرد به وجود میاره، باعث حساسیت و دردش هم بشه. خب توی این موارد اگر ممکن باشه که دندون بازسازی میشه، اگرم نه که به سمت کشیدن دندون باید پیش بریم. لازم به ذکره که این سایش رو توی افرادی که دندون قروچه دارن بیشتر دیده میشه، یا کسایی که تمایل به خوردن غذاهای خیلی سفت دارن. مثلا یه آقای اومده بود کلینیک چند وقت پیش، داشتم باهاش صحبت میکردم و خیلی خوشحال بود که داشت دندوناشو میکشید و همه دندوناش هم ساییده شده بود و با افتخار میگفتش که من یه عمری کباب خوردم و الان اوکی‌ام که دندونام رو بکشم. اما یه مدل سایش دیگه ما توی گردن دندون میبینیم که نباید با این سایش فیزیولوژیک ناشی از افزایش سن اشتباهش بگیریم. گردن دندون کجاست؟ جاییه که دندون به لثه میرسه. اگر اونجا سایش یا تقعرهایی میبینیم، معمولا ناشی از سفت و سخت مسواک زدن برای سالهای متوالیه. و اما تغییر آخری که میخوایم راجعش توی این ویدیو صحبت بکنیم تحلیل لثه هستش. وقتی که سن بالا میره ممکنه لثه ها تحلیل پیدا بکنن و ریشه دندونا مشخص بشن که خب این میتونه باعث افزایش حساسیت دندون بشه. اگر این قضیه ادامه پیدا بکنه و اونجا ما تجمع جرم و پلاک و باکتری داشته باشیم، میتونه حتی منجر به تحلیل استخوان هم بشه. احتمالاً دیدید افراد سالمند دندونای لق زیادی دارن که به خاطر همین در اومدن دندون از اون بستر استخوانی و لوس شدن و شل شدن میشه. خب توی این موارد اگه لقی خفیف باشه ما میتونیم دندونه رو احتمالاً نگه داریم، ولی اگه لقی زیاد باشه یا انقدر تحلیل لثه داشته باشیم و تحلیل استخوان که ریشه دندون مشخص شده و عملاً دندون قابل نگهداری نیستش، ما دندونه رو میکشیم. حالا جدای از این کشیدن یا نکشیدن دندون، یه مشکلی که این تحلیل های لثه و استخوان برای افراد ایجاد میکنن بوی بدیه که ناشی از گیر کردن غذا تو اون فضاست. در واقع یه فضایی بین استخوان و دندون ایجاد شده، اونجا پر از تجمع باکتریه که باعث بوی بد میشه و خب سالمندا از این شاکیان که دهانشون بو میده. ما معمولا اینجور مواقع اگر دندون قابل نگهداری نباشه به سمت اکستراکشن یا کشیدن دندون میریم. امیدوارم که قدر خودتون و پدر مادرتون رو بدونین و به سالمندا بیشتر کمک کنیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.